دلش به مردم تاجیک سوزد، با وطن خودش دلش سوزد، خدمت کند، فقط برای خلق و وطن مهنت کند. همین خیلی پرزیدنت رو ما میخواهیم. پرزیدنت آینده تاجیکستان باید شخصی عادل، مهربان، دلسوز و سوزنده. آدمی بهترین آدمی خوب که خلقش در خوبی کنه، آبادی کنه. مهم که آباد کنه تاجیکستان. این دیگر هیچ دیگر نیست. پرزیدنت آینده جمهوری تاجیکستان باید در خود را فدا کند برای خلق. در بین خلق رفته مثال کمبودیا آنها را بیند، فهمد، шунавад. Он должен быть хорошим, чтобы понимал народ, чтобы поддерживал, чтобы в дальнейшем все было хорошо, мира было везде. خیلی یک گپ میگم تاجیکی ما قطعی سر کار گرفتن قینای. همین شخصیتی که یوزی هسته کو جناب اولی انمی соответствует میکنه خاراکتری поведение کультурای تاجیک خدمت قطعی. قینای قطعی تاجیکو قینای کار کردن. بنیاد قینای در درون کاملتا راست نمیگیرن.